ایوا خوبی؟ حتی زای؟ خبر؟ کسی خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلامت قربونی. خبر؟ بیننده عزیز خوبین حالت خوبه؟ سلامتین. ایشاد در جریان بین که چند روز اعلام از این فیلمبردار ایما بی خوبی؟ دای رضا ما دون فیلم بیاره. خب؟ سلام علیکم. دای جون رفتی پشت دور خیلی خوش رو بیاد خب؟ تخمتی. راست شو پارو بینه بس. موزم نداشتی. موزه نداشتی. تو اینم بسو تا برنز بیاد. راضی به تصویر برداری رضا حتما لطف کنین سیمون کامنت کنین همین الان ویدیو رو لایک کنین. از هزار مدل آشپزی که باید بلد بیم یا نیفتیم یه جوجه کبابی مثلا هیچ وقت هم تو چه مثلا میدارن یا نه تا مجلسی از نو بگیریم برادر مار به دور هم نشینیم برادر تا برادر پشت بر پشت ایوا خوبی؟ حتی زای؟ خبر؟ کسی خوبی؟ خوبی؟ سلامتی؟ سلامت قربونی. خبر؟ سلامتی. خود هم صفا نبی. میخواد سلامتی شورت قربونت بیوبشز. سر هم و درگیر خانواده بینی نرسیدیم. بسیاری حرف بزنیم. من دیوارن و خوابگاه خمتنا. یا واسیاتین یا آرش یا یا خواهی درد سر رو بیام بسیار چه دارم. لا درشونه بخونه طوری نی. داخل زوری. میوشی؟ شناری. خب خیلی ارتباطیه. این ما اعلام اوریسی فیلم بردار بود. اعلام یکی خواب بسیارش بجاره. با ده انگاری خورده نام مشکل شو داشتم سید. اول خیلی دلش خواست به خیلی. در از دوره انگاری منصرفش شده. والا همون روز چه من هیچ وقتی بچه علی اینو استخوابون بیاره خود در سر هنسی شاد از هنسی خوش در سر یکی سی چندی چون اون روز زنده چون سی درست شده دلم نخوابم در از روز زنگ اما تاخیر دلم خوابی ام انگار کنه نه خب بچه از یه چندی خوبی ده ایسه بیمتها ده لحظهش کردی صدا میخوام تو نات دگی بیای فیلم بجری هم لیست زنزیگی بیو فیلم اینه همه جسیم حالا ما این فیلم گریم حکم کم دوشتی بات انجام میدیم دست در نکنه دست خب اعلان را اعلامم سی بینندیل هم بگو چه سی را دایان سی بینندیل عزیز خوبین حالت خوبه سلامتین ایشاد در جریان بین که چند روز اعلام از این فیلمبردار ایما به خاطر بچه‌لش رو خانواده‌اش یه خورده زنجیزه نو این چالش باید بیه بچی دیگه نه ترس واسوره مهند از این خمتنا و مجبور بین دنوس کاری کنه لازم زیم دای رضا اون از یه هم کمچمو کار انجام بره هم فیلمبرداری کنه دیگه حالا عموما ایرو کمکش حالا هر فیلم بخواه بجره یا بخواه مکارل هونه هر کاری داشت انجام بینستیش انشالله چشان ما نه حمایت کنین تا بتونیم ویدیو بهتری بجاریم جذابتر بود انشالله ولی بخواه دای رضا من چند تا کار داشتم نتونستم بدون دای رضا انجام شدم تو شاهد این دای رضا چند وقت درگیر خانواده بینه بیدم و جا و سردش ایقد که ما چون ایچو ایقد کارات ما پیشی بود حالا الان خمتنا حالا بیشتر کارات موندم مثلا هر کمی چه دستی ما بیا انجام میدیم انشالله چه دست در نکنه باز بخشی هی الان راستی بیره دقیقا سردش نزدیش بیتون دیردیم یه خواهی در دست رو بیستیم و ولی دیگه چاره نداریم مجبوریم الان آرش ما بیتیم که اما خط نای وسی الان میخواب را مدرسه آرش دستن در نکنه الان با دوربین به دای رضا دست در نکنه قربونی کار برم ای خدا قربونی کارش اما شکل دوست دار پایسته بشی سکو تای میوه بیارم
بخير فداي رضا أمانة كريم وأمانة كريم هلا ميلاد بخوص لو شو خد نشبره يا أمي عم بخوص برا دار نسوا زانا فور بش أزم طعم ميا بيانا هلا زلمة هلا هيك بحد من تبر المدرسة دار زي ما دي إيه بس اللي لمس ما خاتيني ولا زوم مرة بيشتغل بيكم ولا نعمل بالا بس أنت دار صابي درست کنیم انشالله. ای بابا باید یه دو تا پلن بزنی ایرو چه هی نره اون رانه دور بزنی. خیلی نظردانه آه یعنی باید می ایر رانه قشنگ دور بزنم یا مسافه که ساله میگم باید طوری بود چه آرش اما خیلی که داره سایکو واسه زور تای بود آه تو بیت خبر در بگو سلام مسیح حالا Uy, ne sono tu madre? Io bevuto. Ok. Aşağı böyle.
رنج رم بجلس چند رسه ها چند رو بعد اسمه بگی ستوری خیلی با یه همیه پایینش بینه هیچ کسا دای رزا درم آور سنخ یفته ایسا اوی خوابیای گفتم ارتین سینجا بینیم سرش یه شیر بششیم بیای تا میاد خوینه اینجا درست کنی با ای پارشان درست کنی بردر اینجا چی نهیه تا پایینش بینه هیچ کس که بلوچونی هیویتی نمیده خیلی کار دکنیم بلوچونی آزرش بیا بالا بهتر تایی نبیم حالا یه ذره یا بالاتر بری این پایه هم دارن چند رسونستیشون حالا خیلی موقتی درستش کنیم تا سر پایه آوردی حالا طوری موقتی درست کنیم تا اوسا پایه بسونیم سش سینجا هم زنیم اون هم چشم او یا آورد او حتما یا تام نرده حتما راست واتر دوشو ما خرا خرابی او کن جلال الره بهتر بکر آوردی بيخاف قبل من قريتي وسيم وناسرو زیتی بود خب تمام تبدیل بیارم تنظیم کنم سیش نمازرش هذا خمرة دار یه زل نخیم یا اینو هیست 14 جدی مانده اون جدی ناسرو چند مصير دیخوام بیارم بخوا دیخوام با اندازه یک لاستک تایی نبینم که رفتن دیخوام ای ای ایازی درد نخیصش کنی؟ خیلی زفیلی نهدارم؟ یه چی نمیخوام ای نه نمیدیم یه سه جیش بیانه هیچی واجم نمیزوش بعد تبلیغ قشنگ میذاشون بهتر یه چیزی یه همسون هیچ چیزی رو بالش نیست یه شای برد زیفی بهتر شده داون من از اون واسه تو آر سسش خراب بوده بس ده پیز میبونه خراب اوه
جيخ أخي سنجة شوي سینجا بدر تمام شروع می دورمی تبشه و ایتین همونه بیا بشم تمام درستش کنم ها میرسه داره نه با احساس برداری تا بدهش این لولهش خوبی بالتری بهتری ها بچه زدگی کوتاهی منه بچهش میسه باید تیر زمینی چیزین سری یا ایران استمکین تا ابراد یلی زانو بزنی بهتری زانو هنیست هسه زانو لوله چوردیم بی باید بو لوله چی تروردیم بودی نه بینک نوبه شو میره باید استمکین تا این لوله یو براسه اندی تیم فینا
هر کاری بستش انجام بده. ولا درات دست نمازه بود دست نبود مازه همین اندازه شه؟ دست درد نکنی خدا میتونم رو نترسم سن راستش کنم نه عالیه؟ عالیه tam analizoi rasmı. Neden o gözümüz başka dinle var? Nerede o da kuma. با او دوری انده تاورین تا او بیوری. نرات یا ماشی دو تا قومه او گردش می‌کردی. والا فخری زن او نیست. اما ما هم نیست. بدأت مزبوطة bu yansıydı. Kayıp komu veriyor. مش اوش سردی بود یا نه؟ Ha, oradan sen? نه اون کله نگاه. Ha, o serdi. Yak sağda sözüm oynaş ki.
چه درست کنیم فریبا؟ برنج گازه درست کنیم میشونم شیده گازه با کباب اصلا بخواه انسان رو خمتين هاي قاسنا اشتغل كده كلوبي انترسان غذاي بخير من هيك خشتينا وسلاي سريرة فریبا تجربه یا پیاز را متیم Biraz unut diye. Diyeceğim. Yavaş tamam mı? پیاز شیرین باید بیاوردی Ha? Defa. Kuram koyalım. Daha zaten sen de gaz asan ifrasın. Valla da hem de o gün tümüne bir, sonra kafayı böyle öder. Hediye ötüyor. و تاش روشی ها تاش نخوردی آن ازید این کش أنا يعني جزء أنا درجة أنا يقوم برا بتاجة تيراسمو صار كلمة لا يفتوزاي يعني اسمنا نين سيفيريا İngilizce de ondan sonra. لازم منش Ya خودم چه زدم؟ سفته دیلاتش فيبقى بياض الكرة متيالو خوي ساكنة ما نجيلاتش
ببینه بیایی بزنم دست در نکنه. صوت مالا بوده. نه خورم بکنم مارد کنم کمی ها. و پردازه بود خوش بود. بس شیرم بس اینجا دقیقه Yani bazı hangisinden razı çalışma der keyifli ve der keyifli. Az baş hem dört sakın der falan ki binadiye ligir. Tabii bayat bile güzel. پلی درست کن شد دو تا بعد درست کن یکی ایور درست کنی Ha. یکی هم اون چی رس سی تاله Biliyor musun bu ne? در روز دونی هر دفعه چی دور بزنی 5 کیلومتر یا Yani ben o zaman sabah 4'te girasın. در روز 2 کیلومتر 3 کیلومتر فقط همین دور بزنی Ha. تره Ha. Peki ben de gidelim. Eşi sen burada oluşmuşsun. Evet, gör.
شای ما دایی خوب شای ما ایده خوبه رو بگی اون تا شرط آیداد گون به چی کنی؟ ساتر خلا ها هستی جانا میکنم بی ردیسه تکسی راست چون دیگه دای روزا خلاصشه دایی آقا بری بولا شدش نیدونی کنه خراجر او بیدت ایش ها خیلی خوش او بکنی از بی اوی اجاخت تو زدو بین پیش مدو صدر نکنه كتونا نزني تكونا لي خير ولی عزیزم ولی صح محمود فیلمبردار زدی جلو دای رضا ما دون فیلم بیاره خب سلام السلام عليكم دای جون رفتی پشت دور خیلی خوش وی. رو بیاد خب قربونه دای قربونت خدا ارزاده بدوی که ما با سلام سلام واد قربون نه جون کمی رسیل درام ماشی باش میری واسه ها رضا عالی عالی اعلام بده بریم تو نظام auch نوری من بیسکیتیور دان سی تو بسلتي او يا بسلتي خالي الان تانچی به خدا آن روز صبح تا همین الان شما دنبال تانچی رو به ایران اومد دستاش خلدان رضا بله هیچ هم نرسیم هرش بونیوه پیچوندن یه هم سیو عالی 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 خدمتت ارز کنم یه هم سیو الان انشالله خود صبح دام دستو 100% صبح 100% یه شهمی با 2 برابر قیمت
التماس شدم احتمالا صبح یا این تسینیا او نیست مخاطبه واقعا یعنی قبلا این منطقه دورا پر از چشمه های خیلی زیبا بی متاسفانه الان اما خوش من همه استان سطح او رفت و زیر خیلی چشمه خوش کو بیانه من بری با این چوی نبره طالع منه خاطی ها یعنی سیو ایگون تو برنز نوشی بچوی منه خانده نوشی به اون خانده نه خندس دست درد نکنه زن دست شو پارو بینه بسون موزم نداشتیم موزه نوشتی؟ ای توی نم بسو تا برنز بیار امکان کنه بلش الان کنم بیارمش یه همین شکر رو خیلی با آوردیش؟ دایر زاته خبر؟ سلامتی ایرو سیو افری با غذا سر روز شده عزیز غذا هم لگوزی لوزی دسته سرده نکباشه میاد داشتی؟ میاه هم داشتیم هم اوگرتی هم بزن خود امرو دوشت حالا درجه اوگام فعلا کنی چیو؟ نه دست درد نکنه اصلا اوشی نیسته کانچرل همشون 20 سال تا دارن کار میکنن؟ نه تا نصف شو من نمسیده آه اینطوری بود بیو تا خطا ببینیم روسی فیلم بیا من چیزی میخواد اول بگم مخاطب اول اپراتور قبلی یعنی قبلی که مدارس بازه و زهرابی داشت فیلم گیرو بعد درخواست رو مدرسه گیم چی تری بیا فیلم گیرو اینو الهام یا میخوام بیام فیلم بردار رو بوم با توجه به شرایطی که داشت نترس ادامه بده دای رضا قبول چی گیترام بیام فیلم بردار موسی کانال فریبا خدمت رو عرض کنم حتی خوبی داره دای رضا چوبو هم کمککار سیفری با هم راننده بالاخره جای بخوام برن بیان یه حس فیلم برداریش هم واقعا نونم چطوره شما خطوب باید نظر بدین کامنت بدین من اصلا فیلم برداری رضا قابل قبول حس یا نیسته اگر نیست زیاد حداقل پشت دوربین ناسوبا فیلم اجازه کنه یا نظرتون کامنت بدین دوربین بیاد هم رضا نخشمشون با یه دای رضا فیلم بردار عزیز و بسیار خوشتیپ دایی دوست داشتنیمو دایی جان الان بیو بالا تاستی بگم بوخش تشریف یا بالا ایره تفری باوس تفری باو اینها خب دای رضا مخاطبلمون واقعا فوق العاده خیلی کانال دوست دارن خیلی فریبان دوست دارن چند سال کنار بیان و شما به عنوان فیلم بردار جدید باید سعی کنیم تصاویر بسیار خویش رو بگیریم موضوعات خویش رو بگیری که انشالله خوشحال بون انشالله که نه ایمان حمایت کنه تا بتریم ویدیو این جذابتر و بهتر دست در نکنه حالا بیا بجو من از تو جری دیگه خدمت عرض کنم دیگه مخاطبل راضی به تصویر برداری رضا حتما لطف کنین سیمون کامنت کنین همین الان ویدیو رو لایک کنین ویدیو و هر پیشنهاد جدیدی دارین در رابطه با کانال سیمو بنویسین و قولی که دام فری باشه بریم سفرم حتما بگیرین به زودی ان شاء الله به جای خیلی دیدنی و زیبایی بریم مرسی
بری با خیلی که تابم باد خورونه یا تا برای در خوش کنیم دای رضا مردی خوبه؟ نه بتم میری بشونش؟ نه یکم دست پای کابره اول نه چرا نی تمام نه اون مرغ نباید بسیار بیا میرزم خیلی شکر دیگه خواستم اصلا مرغ این چیزی گویی میشه بوشو انده نه دون نیشو يلا إجارة يعني مرة بيرنا سوي بس لا إيش مسوي ميوبي مسئله نیستی كذا بوني اصلا من بشو اینه گوست نشون اینه غذا نشوشی دارم چون خب ولش کن بی خود دون دو تا بونته شو اینه واسه دست با چلوفتی نباش دختر بس فدا بی خود دون دو تا بونته مورد بون جانو ولی بخور ده کاردان کوره چون بهتره با اون قطعشو کنی؟ آه بیا تا خون پرگرن کنسش بیا دای رضا سیکو بله فی وقت او کسی لحظان تا روزانه یاد بجری اخیش موتیره داشت نیرینی ها خوبه؟ ها مطمئنی خوبه؟ عادی عادی بیا بریزی کورو سو بردش میزنی شنوه درد هذا بابا يصاب عادي شو اشوف Bien. که تو ناشوه يترسن وقتی ترسن نه بتا خوش به آقا یه غذای تن نیست 3 کیلو یه غذای تن بری وای من بگی تا غذا بردم چه لردگون انا غزاي تسخر ایوه کیس کتابیا غیر سختش ناست لا زاده شو كتيره برام یه خو آسانونی تی بوته کی تو بخرم برا کار کیس boş بیا بله بیا مال یعنی تیریلنده گوشم نیجا محلین بیاین پا من سیشا درست شما خو بیاین بفرمایید ترس شو روش چم چم عدد تاشو من همشیا Gayet
همه این راست کن بیا ایران بین ایرو ایرو دوست داشتین یعنی خرین دوست داشتین نمین خوشویان فری با خوشویان باید دست های عبرتی بکش. یه موضوع بخیر داشت نبی کاری فری بازم دسته نباشی فری با فری با دایرزا صرف ندارش خود؟ عالیه آه خوش باب خوش دیدیم بدون استوره دیدی؟ باید بینند خدیدار آمد روه باید بینندیل بگون زهرای خود ضعیف دون بسته نده خوب هم یه چند باشو بال تمام اینم بادم نمیشه خیلی نمیشه و همی باش دارم؟ نه همی همی دستدار بهتر دایر ذاته ده ایراسی چه کلان سفری با فیلم جوری؟ هی تا هر چی بتریم ییم لا ده زانه ترسیم هم آنه ده فریبا خیالش راحت بود خوب حتی اول باید بینندیل خیالش راحت بود چه نظر بین اصلا قولی که نرده دانه چه 100% با ایری بیرون خوبه واقعا کار فوق‌العاده یه خسیو یه انشالله صبحی قشنگ همین چیزی صحبت بکنیم و قرارداد اصلا خواستی بنویسیم سی بالاخره زنبسه دوری خرج دوری اینو ما زینت هم مشخص کنیم و هستش خیلی تا حالا زحمت دیمه وقتی حال خیلی تا حالا همکاری با فیلم‌ها دستن در نکنی دایی جون ولی خزنده خرج داره دیگه رضا بله ما هم کانال برو بالا هم سفریبا خوب و هم خود خوب بود انشالله دوره فیلم‌ها فکر کنم دست کنم نه دستت خوش کن بله میتونم باش میکنم عزیزم فری با تاین نمیش بزنم اندازه خود دوست دارم نمیش درکو زیاد خونی حالا بارش کن اینا نصفش نمیشه کنی بیننده خیلی نظر دارم که نمیش زیاد مزنین ولی ایشا محل نینین بیا چم زیاد تمام یه کاردن کنین یک نظر که خیلی بیننده دانه تنوع غذایی نداری
کتاب آشپزی اریخه یارون سید خب این همه غذا ایرانی چی بود درست کنی اتفاقا زوزه چا و همه چی جرونتری داره ولی هیچ جالب هم نیست خیلی تجربه قرمه سبزی تی راست کنین اونم فرش قیمه تی راست کنین اونم فرش بانزوی تی راست کنین کلی غذا لری هست اصلا تیتری حالا مخاطب باز نظر بدن خب هم غذای محلی خمول لورال منطقه لورشن درست کنین هم کلی تنوع غذای ایرانی دوری میتونی درست کنین نه خواستی همون یوتیوب داری سرچ کنی آموزش ببینی هم کتابش هستی تهیه کنم هم بینندیال هر کوش بله چه مثلا ایرانیان دستور غذایی چیزی کنن واتساپ سیتی فرستن با در تو وطن وسیله شده بیا کارنش نه وسیله‌ش هم یارم چه خورده الان پنل خدایی سکو الان پنل‌ها چون ایسانسی خمو زیاد جالب نیستن سینیان خو یعنی کلی از اینا چون الان ساعت 2 شو برق شده یعنی 3 تا صفحه بزرگن دای رضا بله باید مثلا کلی برق بدن باید مثلا 3-4 تا یخچال حداقل بدن ولی همون یخچال انجام نید حالا هم باید چند تا صفحه دستی بسونم هم سی خود بسونم با کره دست دوم کوچ بررسی کردم چینی بود خب نوش هم ارزشی نداره ولی یک کره کار کرده بوده سیاسی بود کار کرده بود همه آدم بیت قدیم زدید بجاشو من حتی نوشته دیگه مثل من اتطورن زدید لی رارن بچه رانت نجی الان مثل دایی دوی مقایسه کنه جنس چینی با جنس کره‌ای ایگه مثل عامل امروزی عامل قدیمی عامل قدیمی دویترن سوالترن محکمترن چی محکم بود قوی بود هده سلیقه نمک یکی من سلیقه داره اتحید بون بقیه نداره یکی نبینی چردار داره رفتار نداره ما هر چی پیل جنس چینی تنها این ماشینه بجه خب ماشین چی سمسی نسرو چینیه صفر یعنی همین الان زور میزنه دبر همین الان با برن صفحش عوض کنم خب همین الان نورده میتره دبر عوض کنم ماشین خون کره‌ایه مدل 2010 15 سالم کار کرده خب ولی اصلا قابل مقایسه نیست از لحاظ کیفیت با ماشین چینی خیلی بهتره هم رانندگیش بهتره هم استحکامش بهتره قطعاتش بهترن تو باهاش صفره کنارش هم جلوتره ولی بهتره هذا دايسي قاعد نيوشي مو ناخذ خدوني درسان خوندي يروي يبكي ديما لو بس يسي هر چی خود جرونتری داره جون داره فاگه هر الان جونی اصلا بود پنل دایی اصلا پنل کره هم ده نیسته به خاطر شرایط تحریم اینا دیگه مجبوریم چینی بخریم یه هر جونی بود یه قیمتی داره هر ارزونی یه حکمتی داره هر ارزونی بود یه سنی داره پرتقالی هم یه حکمتی داره یه حکمتی داره بی دلیل نیست ها بی دلیل ولی ایمان بی دلیل اجرونی در متاسفانه چینی ما مجبور اجرونی سونیم کلی آمد دوزنی ها دو چه قطعه بردیز بود آخه پای ما اشاره که دو هم میتونیم دید نه موقع دویه نه همه یه کاری کنم آقا سیچ هم فیلمت تو جذاب تر بون هم مخاطبل کمتر خسته بون یه تنوع بینن خب مشک و ملار این اماده بکن نو مثلا صبح شیرسونو میارم شیرگاه همین رو ماست درستی کنیم همین رو باید سمتر دویزنیم خیلی هم با صفا الان یه هم داری میخوایم با اون مشک کنیم سرش بهتره البته بیتر ولی دوی باز از یخ خوبه İnşallah bütün için o düşünürler nasıl cüzdanı da zaten kardeşim. Ne diyeyim ki böyle. Yok ama çele her ayı. Hala همین هم داره یا فاصلاتی هم داره Kudrarım diyormuş. آها یه چند تا نکته در تا الان بیاد دونه کاسی مخاطب بودم فرما بین میره دور تاش کمونیکره دو ایرش مدید دوی هم نبود دایر زن اون بود دای همون بشی دای راحت بود خوب نه بشی راحت خوب نه آها دو تا نکته هستن که ما کامنتال خیلی اینی هستن خب
یکی نوشتم که معمول کار میکنه خدای مثلا 5 صبح رضا ایریسان تا شو تا چه دو کارش به پوی سنه توی با تسی مخاطب اول بگی تا من رو تو واقعا میخوام میگم هیچ چقدر حوصله داره چقدر دوری زنه توجه کنین اولا خب بالاخره خانواده ایم پیر دورا خب هیچ کم هم دور نیست کم کاری کنیم خدایی حالا یه سرامون جلوی دور خیلی فعالیم چیزیم پشت دوربین همه هر که به سهم خوش داره تلاش و زحمت میکشه که بالاخره شرایطی که هستن میشه که یه خورده بهترش بکنیم اینا و یه سری انتقادات هستن خب یه سبک زندگی اشوایی که روسوی تقریبا همین یعنی ما با همین زندگی خب مثلا دویم ریباینا انگار بیشتر راحتن مخصوصا دویم خب ما شهر اصلا واقعا میترسیم حتی همون سردرش هم که رفتیم بی خیلی دلواپس ایرویش الان اون میرو یکی اختلاف خانواده که خیلی مکامنتل هم دوراش داره جدید همی رو وجود اومده دلیل اصلیش دلیل خاصی نداره همه واقعا همدیگه هم دوست داریم ولی داستان این فیلم برداری و یوتیوب و اینه که الان جا هستم منطقه یه خورده اعصاب همه نه ضعیف شده و باید واقعا هممون رو درک کنین اده خیلی هم اتفاقا دوست داریم که واقعا مثل قدیم همیشه که بشینیم دور هم شونشینی بوی وقت آزاد داشته بویم ولی متاسفانه بحث منطقه بحث رو یه چرخه‌ای تولید محتوا و حالت رقابتی گرفته خوش یه باعث بشه اعصابل یه خورده ضعیف و کاملا طبیعیه هر جای دنیا هم بیه یه اتفاق ایواز شدن بدتر هم بس و حالا انشالله که یه راه حلی سی وضعیت پیدا بود اینم لازم دیدم که توضیح خدمتتون خیلی حرف زدم سرتون رو درد آوردم حالا با سوالی اگه بی کامنتر بگون باز انشالله تعامل داریم با هم صحبت داریم با نظام خود برزیلی با تعارف حال رضا چی بروسلی جمله معروفی داره چی گفت از آن نترسید که 1000 تا فن بله 1000 تا ضربه بله از آن بترسید که یه فن بله و هنه هزاران بار تکرار کرده حالا آشپزی ما خب دقیقه اتفاقا برعکسی قضیه بوده ما یه فن بلیم دوزه کباب همون هم یاد نگرفتیم قشنگ خب یعنی از 1000 مدل آشپزی که باید بلد بیم یاد نگرفتیم یه دوزه کبابی مثلا هیچ وقتا اتوشک مثلا میداره یاد نگرفتیم رواد زیادیه کو جونم به یه حداقل چیزی که باید آن دونسته بود یه داری خواهیتان نمیگیری شام را کمه کنی با باش بیا بر کار چیزی ببین Yes, فقط صوت نرسید. تشریف بیاورید کباب بیاری؟ نه دایت بیو زحمت نکش قربونت دایت بیو سفره رو 5 تامو چاوله بیا خدمت شریکه فریبا میه کتاب آشپزی یاران سیت یه خود یه بینندیل ایمان و دست هم من هم خودتون هم بینندیله هم فیلم بردار و دست این غذای تکراریش 4 ساله داره تکراری بود نجات به رضا مواد اولیش هست اگه رامون بگوین خدایی یارم یه خدمت شریفت عرض کنم یه نه هم بگو تو باید اول یخچال فعال کنی یه هم بگو که مواد چوی ده میشه آماده بود مواد یخچال بیا میل دیست بیا فریبا مرسی
الوقت خا همه سینه فعال نه یه سینه اتنا فعال کن یا تا مجلسی از نو بگیریم برادر مار به دور هم نشینیم برادر تا برادر پشت بر پشت بی برادر نکند رشد درخت با برادر سایه داره درخت با برادر سایه داره میوه داره درخت بی برادر می شود خوش تی خواهی فکره همه چینه بکنیم درستی بویندایی دوی ناراحت سی بس مثال خانواده چه صدای الان همه دابرس خانواده. نهاری نخت ناراحت بکنه بیاندیل ناراحت بکن سری مشکلات هست درست بود انشالله دوم بیشتر به خاطر می درگیری ذهنی که وجود داره هم دیدم فرمایش کردی خدمت عرض کنم بیاشوی بازم یه آدم هایی هم بد قولی کنن دوست توی پیا قول ما داگ او یارم قول مداده دیوال در رفته همیت سال تاقبه با مال به مالی ور او مگنه که او قرار ریسه که او قرار ریسه انو ایسه کنه زو گوشینه ندم اجا هر چه دی بگی یا قول سمیمی بده یا قول دو اصل دربو دشمن خدایه درست داری بیو نیخواب دای رضا تو چو فیلم داری حسی تو دست در نکنه. بیو ولی انگار شده گوزید قشنگ رو مطری با دست در نکن نه اینا همه بینندیه هم دست در نکنه یه دنیا میگه مکرانی و نمزی خمونه یعنی اینو چشوری اینه طور دیم فقط وشو هست و نون تو راست شو بکنی تا یه وقتی نشونه بینندیه بشو مکرانی نه؟ تا بینه تو راست مکرانی خارجی داره ارسی؟ یه هم مدمور شونیم دست شو هم در نکنه فقط سری تو راست شو جمال زاین قاشقه چی نکن قاشق نه خب بینن دلزات واقعا خیلی خالیه خصوصا الان امکانش بیه در کنار هم بیدمی رو ولی متاسفانه نیست تلسین حتما بیستر اون بوده این رو در رضا بگوش ازام الان هم خدمت تا یکم تصویر چقدر یه فیلم بردار زدید مسئولیت پذیر واقعا ماشاءالله ماشاءالله شاید تشنشو
Ay. Ben de Erdoğan'a yiyeceğim. باز کنم. تی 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 تی. این گرده. دایر رضا پایی شیلین جایی که میدیم موشی شکلی هست نه؟ شیلین جهان درست کن. بحثمش او رو ولی تیو موتم خاص کنه و تیو بحثیش؟ تیو پشتم بی ما اون سری چه بحثی میشه بیامون بالا. تیو که تمام فهمو بس مونور یعنی این که تام درستش کنم. تبیو یه درستش کنم. یعنی همون رابطه سرشه ولی همون باشه میگویی میشه؟ یه ریزی بی در فیلم نشوشته
وادرالمش تا اون رابطش نیست یه رابطه بی سوشیم همون هستن خانم یه سری اینو بابزن یو بین همه هم نظام نبونه اینو چی بزنیم ایرو چی یو هلا توی سو نی واسه اسرائیل نه چی بویه و او سر جبره رکو یه چی هست خوب میرو خوب در راهی نی میتونم اینو برم یه کار ناره بحث خیلی یه چیزی دوریو شده تکونه خیلی شیرنده تکونی نیرو یا کاری نیوچ برای واسه هردش اتونه برای وانی را واسه نیگو نه نه ها اتونه ولی باید دوش سکنی جات بزنی دوش جتی زنی شده تکونه جات سسوا جات سسوا خیلی جته؟ ها لا بعد بزنی زد نستر نه تا وقتی با اون میشه باز کنی دوله نمانی خیلی نیز چه اون رو میمیش نه لا تا خود سکنی رو سو چیزه لاش آزادی سینی جتی زنی صد پیلاشی خواهی آنسش آیا چوسی زنی زیر بزرگمی سنده خوی دست در نکن بارش نه تو بارش من سفیانه بحثش مدرستیو نه اینا مطمئنیه والا لا قایت نبیس کام درسته فینا دایر داشت جنج اوسط زمچرده ایر بسبی ها işte زنچرده ها اسمات ساشکی تو سیبونش ها حاوسی به همه جایی درست که مدار دیده قیمش ها این نشان کسی اونه ما از دولانی بردی هی وای چه دونستیم یه موچن بسته نه تیوب یه ذره دایرین تابیارمش دایر زایی تیوب هست منه دی دیدی چمه این سرکی موسیقی تکونانی
داو انشالله او چومه ده یستری ها میره داری زاویه زاویه چرا من نجوم دونی؟ تمام را میجرم نه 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 تو ظرف لبشون نه. میجر تخمی تخمی نجوم چرا نتونه اگر دیگه کنه مطمئنی جفتیش؟ نجرفته ها؟ وانا رأنا منشا يش مشي انه خوش كي غري خدا خو خبردار بیا چه اینو خوش که نابود شد زیاد شد بخره خوشگل زیاد از وقت گوستنده زوی زیاد هر چی باید هری داره قانونی داره